خوش اومدین به این ویدیو. قرار هستش که توی این ویدیو آموزشی بهتون یاد بدم چطور از 0 تا 100 این زیرسیگاری جاودان رو بسازید. بسیار خوب. به لوازمی که نیاز داریم اینجا یک قالب سیلیکونی هست و خب ما فیلتر سیگار نیاز داریم. انجام این سفارش یکی از اون کارهایی هستش که میتونه برای شما خیلی درآمد مناسبی داشته باشه، به این خاطر که معمولاً عزیزانی هستن که پدر بزرگاشون و مادر بزرگشون یا حالا عزیزانشون از دست دادن که اونها سیگار میکشیدن و فیلتر سیگارها به یادگار از اونها مونده. پس در واقع یک یادگاری ارزشمنده براشون و ساخت همچین شیئی خیلی میتونه براشون جذاب و ارزشمند باشه. مثل همه کارها ما به رزین نیاز داریم. اینجا از رزین اپوکسی استفاده میکنم و به نسبت 2:1 رزین و هاردنرم رو وزن میکنم. برای اینکه این کار نباید حبابی داشته باشه و کار شفافی باشه، شما باید حتما رزین و هاردنر رو از دیواره لیوانتون بریزید. اینجا میتونید نگاه بکنید که من از مرکز رزین و هاردنر رو اضافه نمی کنم و دقیقاً از لبه لیوان به آهستگی رزین و هاردنر رو اضافه می کنم تا من حبابی نداشته باشم داخل ظرف رزین و هاردنرم و بتونم اینها رو جوری ترکیبش بکنم که حداقل میزان حباب رو من داخلش داشته باشم. خب این شیوه هستش که ما رزین و هاردنر رو برای کارهای این شکلی یا کارهایی که نمیخوایم توش حبابی مشخص باشه ترکیبشون میکنیم. اینجا نیاز هست تا من در مورد هم زدن رزین و هاردنر باز هم یک سری توضیحاتی رو بدم. توی این کار خیلی دیگه برامون مهم و حساسه که رزین و هاردنر حباب نداشته باشه و این مشکلیه که خیلی از بچه‌ها دارن. اولین نکته استفاده از ظرف مناسبه و دومین نکته ریختن رزین و هاردنره. سومین مورد نحوه هم زدن و چهارمین مورد وسیله هم زدنه. در مورد نحوه هم زدن ما همیشه به یک جهت رزین و هاردنر رو ترکیب میکنیم. سرعت دست خیلی نباید زیاد باشه، خصوصا تو شروع هم زدن. و وسیله هم که داریم استفاده میکنیم ترجیحاً یک وسیله باشه که یک لعابی روش داشته باشه. مثلا من همیشه از ته یک قلمو برای هم زدن رزین و هاردنرم استفاده میکنم. حتی از آبسلانگای پلاستیکی مخصوص رزینم مناسب تره. خیلی کمتر رزین من حباب خواهد داشت، به این خاطر که خیلی کمتر رزین و هاردنر رو به تلاطم میندازه. هر چقدر وسیله‌ای که شما دارید استفاده میکنید پهن‌تر باشه، سطح بیشتری از رزین و هاردنر رو هی داره با هم ترکیب میکنه و اینو با هوا هی داره مدام در تماس میمونه، پس حباب بیشتری داریم. ولی خب اینجا قلم یک سطح مقطع باریکی داره، مقدار زیادی رزین و هاردنر رو به تلاطم نمیندازه، پس اینجا برای من میشه بهترین گزینه. و در یک جهت هم همش بزنم و حتما فراموش نکنم که از دیواره ها رزین و هاردنرم رو ترکیبش بکنم که کامل با هم مخلوط بشه و من کارم موجدار نباشه، به خاطر اینکه اگه این ترکیب درست انجام نشه من یه رگه هایی تو کارم دارم یا ممکنه یه جاهای خشک بشه یا یه جاهای خشک نشه. قالب سیلیکونی رو من با استفاده از یه نوارچسب پهن تمیز میکنم، هرچند که اینجا من دارم از یه قالب سیلیکونی وارداتی استفاده میکنم به ناچار، چون قطعه اولیه‌ای که میخواستم که همچین قالبی رو بسازم نداشتم. من همیشه از این قالبا میگیرم، یه بار توش قطعه تکثیر میکنم که ایشالله اگه نچسبه، بعد میام از اون قطعه خودم قالب میسازم، چون واقعا قالبای وارداتی هیچ تضمینی به شما نمیده که همون حتی خروجی اولم بهتون بخواد سالم بده. پس سعی کنین قطعات مناسب رو نگه دارید، خودتون قالباتون رو بسازید. آموزشاش هم هستش توی ویدیوهای قبلی که پیشنهاد میکنم حتما اون آموزش ها رو هم ببینید. 0 تا 100 قالب سازی رو خودتون انجام بدید. خب اینجا میخوام رزین و هاردنر رو بریزم داخل قالب. اینجا هم سعی میکنم از یه لبه این رزین و هاردنر ریزش پیدا بکنه، یه دفعه خالیش نمی کنم، اجازه میدم کم کم مواد من داخل قالبم خودش حرکت بکنه و تا قسمت بالا بیاد. خصوصا لبه های بالایی اصلا نباید عجله داشته باشید که رزین و هاردنر شما بخواد حباب زیادی به وجود بیاره. یه سری حباب همون ابتدای کار کف قالب میچسبه که ببینید اینجا چقدر قلم وسیله مناسبیه،
چون که حالت لعابم روش داره و من همیشه رزین هاردنر رو با این هم میزنم، روشم خودش پرایمر شده، خیلی راحت سر میخوره کف قالب من بدون اینکه خط و خشی روش بندازه و این حباب ها رو میتونم من از کف قالبم در بیارم. پس این نکته مهمیه. اجازه ندید اگه حبابی دیدید که کف قالب چسبیده خودش بیاد بالا. حبابای اون شکلی خودش نمیاد بالا. شما خودتون باید با وسیله که دارید اینا رو در بیارید. یه چالشی که من اینجا داشتم این بودش که نه سفارشی داشتم توی این مدت که بخوان ازم سیگار جاودان بکنم، نه فیلتر سیگاری داشتم که بخوام این کار انجام بدم، ولی خیلی دوست داشتم که این آموزش رو براتون ضبط بکنم. به همین خاطر خودم دست به کار شدم، ماسکم رو زدم و اینجا فیلترهای سیگار رو خودم دارم درستش میکنم انگار که کشیده شده. این حالت خاموش شدنش و کج شدن فیلتر رو و سوختن قسمت بالاییش رو برای یه فیلتر سیگار انجام میدم. درست انگار کشیده شده و خاموش شده و به همین شکل یه تعداد مشخصی حالا فیلتر سیگار رو من این کار رو باش انجام میدم. و نکته خیلی مهمی که هست، فیلتر سیگار تا دلتون بخواد حباب میزنه. شما حتما باید اینا رو اگه میخواین کار تمیز داشته باشید پرایمرش بکنید با رزین و اینجا میبینین که من پرایمرش کردم با رزین و روی یک تلقی قرارش میدم. حالا حین خشک شدن 1-2 ساعت بعد این ور اون ورش میکنم که رزین اضافی بهش نچسبه و بهتره که وقتی خشک شد من یه بار دیگه همین کار رو براش انجام بدم، چون فیلتر سیگارم مثل دونه های قهوه خیلی حباب میزنه. بسیار خوب، بریم برای ادامه کار. من دوست داشتم اینجا با توجه به اینکه سیگار بهمن جزو اون سیگار نوستالژیه، یک نمادی از اینم داخل کار باشه. همه زیر سیگاریه که معمولا داره ساخته میشه حالا با همون فیلترهای سیگاره، ولی من خیلی دوست داشتم که این یه مقدار متفاوت باشه و بهانه شد برای اینکه بهتون بگم چطور باید کاغذها رو هم شما پرایمر بکنین. خیلی از بچه‌ها مشکل دارن با پرایمر کردن کاغذها یا مقواها داخل رزین که خیلی ساده هست. یه مقدار لبه های این رو میسوزونم که اون حالتی که با دست جداش کردم و نداشته باشه و حس کردم که جالب تر میشه اگر لبه هاشو یک مقدار بسوزونم. با فندک دور تا دورشو میسوزونم و اون دوده هاشو از سطحش پاک میکنم که داخل کار منو کثیفش نکنه. اینم میشه یک بخشی که برای کف زیر سیگاری میخوام استفاده بکنم همونطور که اول ویدیو دیدین. و اینجا میز کارم رو فوتش کردم که این دوده ها از روی میز کارم بره. من به شدت روی میزی که بخوام آموزش براتون ضبط بکنم حساسم. همیشه باید سفید باشه. همون گلک رزینی هم که اون وسطه با خودم گفتم که بذار عوضش بکنم کف کارو ولی گفتم بذار انقدر وسواس نباشم. خیلی حساسم روی میزی که قرار هستش تصویر برداری بشه و آموزش بگیرم و اینجا این نکته رو میخوام بگم عزیزانی که آموزش دارن ضبط میکنن به این نکته حتما دقت داشته باشن. خب ماده‌ای که اینجا استفاده کردم چند قطره چسب چوب هستش که چسب چوبی که من برای پرایمر کردن کاغذ استفاده میکنم چسب چوب های هنری هست که برند کامران هست، شما میتونید استفاده بکنید. ولی خب چسب چوب شمال رو چون چسب چوب غلیظ و سنگینی هست و سفیده یک مقدار روی کار شما مشخص میشه. وقتی که خشک بشه ممکنه که توی جلوه کار یا رنگا تاثیر بذاره، ولی چسب چوب هنری رقیق شده، اونقدر رنگ نداره و شما میتونید از چسب چوب هنری استفاده کنید. دو طرف کار رو میزنین، بعد 4-5 دقیقه خشک میشه و آماده استفاده داخل کار هست. اینجا من قالب رو تا نصفه پرش کردم. دقت داشته باشید که نباید اینجا قالب رو شما تا انتها از رزین و هاردنر پر بکنید، باید نصفه باشه، به این خاطر که فیلترهای سیگار سبکه همش میاد روی کار. الان اینجا کامل براتون توضیح میدم. من تعدادی فیلتر سیگار پرایمر کردم همونجوری که دارید میبینید، کامل براقه تو دست من که اینجا گذاشتم و اینا باید 2 بار پرایمر بشه. یعنی فیلتر سیگار خیلی حباب میزنه و اگه کار شما حبابای بزرگ رو تو چشم بزنه واقعا کار شما اون جذابیت رو نخواهد داشت. پس حتما دقت داشته باشید که فیلترهای سیگار رو 2 بار پرایمرش بکنید که خروجی کارتون تمیز باشه. این همه زحمت دارید میکشید، یه مرحلهشو حوصله نداشته باشید انجام بدید یا حالا بگید حالا پرایمرش کردم دیگه حباب نمیزنه دیگه مهم نیست بذار ببینم خروجی چی میشه. واقعا با خودتون بعدم میگید ای کاش که به حرف آریان نژاد گوش داده بودم. خب اینجا من فیلترهای سیگار رو سعی میکنم مقدار فشار بدم که میبینید با این حال که اینا 2 بار پرایمر شده یه سری حباب داره میاره روی کار، انقدر که
فیلتر سیگار توی حبابگیری بدقلقه، ولی این حبابا که بزرگه و درشته الان میاد روی کار به واسطه اینه که تازه این فیلترها رو گذاشتم و بعد با یه فندک من اینا رو از بین میبرم و این حبابا رو میترکونم که دیگه برای داخل کارم من حبابی نداشته باشم. و تو این مرحله من کاغذی رو که در واقع برش زدم و پرایمرش کردم اینجا وسط زیر سیگاریم قرارش میدم. حالا کاری که نیاز هست انجام بدم اینه که فقط یه مقدار قالبم رو حرکتش میدم. اگر حبابی اون زیرا گیر کرده که من نمیتونم ببینمش یا بهش دسترسی ندارم، اون حباب بیاد روی سطح کار که بتونم با فندک از بین ببرمش. خیلی فندک نگیرید. این حباب نزدن به هم زدن رزین شما بیشتر بستگی داره و همچنین پرایمر فیلترهای سیگارتون. اگه میبینید که خیلی شما حباب دارید مشکل کار از جای دیگه است، یعنی تو پرایمر و هم زدن رزین دنبالش بگردید. توی این مرحله دیگه باید بهش زمان بدیم که کاملا خشک بشه، حالا یا کامل خشک بشه یا ژل تایمش رو بگذرونه و بعدش باید این کار رو در واقع روش رزین بریزیم. اینجا یکم من دوباره رزین ریختم که کاملا این کاغذ رو مطمئن باشم زیرش حبابی نداره، همه قسمتاش داخل رزین غرق شده، یه بخشی هم کثیف شده بود از همین مواد سوختگی کاغذ یا اون بخشای تنباکوی فیلتر سیگار که اونم سعی میکنم حداقل تمیزش بکنم و دیگه آخرین حباب گیری من انجام میدم. هی قرار نیستش که فندک دستم بگیرم حباب بتره کنم، نهایتا 2 تا 3 بار این کار انجام بدیم. حالا این مرحله خشک شده، این لایه الان بسته و آماده این هستش که من لایه بعدو بریزم. حالا چرا گفتم باید صبر کنیم؟ چون فیلتر سیگار سبکه و میاد روی کار. اگر من قرار بود که همون اول همه رزینو بریزم، همه فیلترها اومده بود بالا، پس من برای فیکس کردن اون فیلترها و فیکس کردن متریالی که داخل کارم استفاده کردم 2 لایه کار کردم. بعد از گذشت 12 ساعتم کارم رو از داخل قالب در آوردم و اینم نتیجه کار. امیدوارم که این آموزش مورد توجهتون قرار بگیره. همیشه پرسفارش باشید تا ویدیوی آموزشی دیگه. بدرود.